چرا مدیرت تو رو جدی نمیگیره؟ جدی میپرسم، تو برای اون جلسه آماده بودی، دیتا داشتی، فایل اکسل داشتی، شاید حتی شب قبلش جلو آینه تمرین کرده بودی، وارد اتاق میشی، سلام میکنی و غیره و تمام. میبینی که چطور چشاش یه برق خاصی میزنه یا بدتر اون برقه رو نمیزنه، انگار داری با یه دیوار حرف میزنی. به دقیقه دوم نرسیده داره موبایلش رو چک میکنه. یه حقیقت خیلی تلخ که هیچ کس توی مدرسه و دانشگاه بهت نمیگه. 90% آدما سرنوشت حرفه‌ایشون رو توی همون 30 ثانیه اول جلسه خراب میکنن. تمومش میکنم. من نازنین بیات مختاری هستم، روانشناس ساکن عمان و کار من اینه که در مورد موضوعات تابو شکن و ممنوع حرف بزنم. و امروز میخوایم در مورد یکی از بزرگترین تابوهای محیط کار حرف بزنیم، روانشناسی پنهان قدرت و اعتماد. ما فکر میکنیم با منطق، با آمار و با تخصصمون میتونیم آدما رو قانع کنیم. چه خیال قشنگی. گوش کن چی میگم. اینا حرفای من نیست. اینا علم مغزه. تحقیق دانشگاه پرینستون میگه که مغز ما توی کمتر از 0.1 ثانیه در مورد قابل اعتماد بودن یک چهره جدید تصمیم میگیره. 0.1 ثانیه. تو هنوز اسمت هم کامل نگفتی، اما مغز مدیرت در مورد تو قضاوت کرده. مغز ما و مغز مدیر ما یه ماشین بقای اولیه و قدیمیه. اون اول از همه نمیپرسه که آیا فلانی آدم باسوادیه؟ نه. میپرسه که آیا این آدم یک تهدیده؟ آیا این آدم قابل اعتماده؟ آیا این آدم لایق وقت من هست؟ این تصمیم بر اساس منطق تو نیست، بر اساس حسیه که منتقل میکنی. حالا اینو گوش کن. تحقیق مدرسه مدیریت کلاگ نشون داده که مدیران به کسی که کنترل احساسی از خودش نشون میده 4 برابر بیشتر احتمال داره که بودجه بدن. 4 برابر. و هاروارد بیزینس توی ریویو 2022 میگه که اگه بتونی چارچوب جلسه رو درست تعریف کنی، استرس مدیرت رو نزدیک 60% کم میکنی. بله، مدیر تو هم توی جلسه استرس داره. پس بذار اینو خیلی بی‌پرده بهت بگم. مشکل تو تخصصت نیست. مشکل تو اون بوی روانیه که از خودت ساطع میکنی. و متاسفانه بیشتر ما بوی ترس و نیاز میدیم. و هیچی کشنده تر از این برای جلب اعتماد نیست. چرا اینجوری میشه؟ چون ما یاد نگرفتیم. من یه مراجعی داشتم، بذار اسمشو بذاریم آرش. آرش از نظر فنی نابغه بود، یعنی اگه می‌خواستی یه سیستم پیچیده رو پیاده سازی کنی بهتر از اون پیدا نمی‌کردی. اما توی جلساتش فاجعه بود. مدیرش میگفت آرش خیلی خوبه، ولی همیشه یه ولی وجود داشت. میگفت انرژی رهبری نداره. وقتی با آرش یکم عمیق‌تر صحبت کردم دیدم مشکل چیه. آرش قبل از ورود به اتاق مدیر تمام سناریوهای منفی رو تو ذهنش اجرا می‌کرد. اگه نبگه چی؟ اگه از فلان اشتباه من ایراد بگیره چی؟ اگه مسخرم کنه چی؟ آرش با ترس وارد میشد و این بوی عدم قطعیتش رو مدیرم میفهمید. اون نیومده بود ارزش بده، اومده بود که تایید بگیره. ما توی روانشناسی به این میگیم چارچوب گذاری یا فریمینگ. تو قبل از اینکه مدیرت تو رو قضاوت کنه باید فضای ذهنی جلسه رو قالب بندی کنی. ما با آرش روی تخصصش کار نکردیم. ما روی 4 تا سیگنال روانی کار کردیم که باید توی همون 30 ثانیه اول میفرستاد و اینا دقیقاً همون سیگنالایی هستن که تو هم باید بفرستی. ببین وقتی تو با عجله وارد میشی، نفس میزنی، کیفتو هولکی میذاری رو صندلی، داری این پیام میدی که من در حال غرق شدنم. مغز مدیرت اینو عدم صلاحیت ترجمه میکنه. یه تکنیک روانشناسی ساده است. وقتی در رو باز میکنی و وارد میشی، یه لبخند بزن. 1 ثانیه توقف کن. فقط 1 ثانیه قبل از اینکه بری سمت صندلی. این مکس 1 ثانیه‌ای به ناخودآگاه مدیرت میگه که من کنترل دارم. من عجله ندارم. من از این فضا نمیترسم و اعتماد به نفس دارم. آمادگی کامل یعنی مدیریت استرس. اینا نشونه آرامشه و آرامش یعنی قدرت. این توی زبان بدنته. چونه صاف، نه بالا که نشون دهنده غرورت باشه، نه پایین که نشون دهنده ترست باشه. شونه های باز. اما مهمتر از زبان بدن باور پشتشه. باوری که میگه من همین لحظه بهترین خودم هستم و ارزشی که دارم میارم واقعیه. اگه تو خودت ته دلت باور نداشته باشی که لایق اون پروژه یا اون ترفیع هستی، مدیرت از کجا قراره باورش بشه؟ تو داری با تمام وجودت داد میزنی که من مطمئن نیستم. مدیرا یه چیزی دارن که از پول براشون خیلی مهمتره، وقتشون.
وقتی تو وارد میشی و درگیر حواشی میشی یا بدتر شروع میکنی به منمن کردن و این چیزا، داری وقتشو میدزدی. سیگنال تمرکز یعنی من میدونم چرا اینجام و میدونم چرا تو اینجایی. تو نیومدی که ارائه بدی بهش، اومدی باش ارتباط بگیری، اومدی مشکل رو حل کنی. این مهمترین و تاب و شکنترین بخش ماجراست. بزرگترین اشتباه ما اینه که توی موضع نیاز وارد میشیم. لطفاً به من ترفیع بده، لطفاً پروژه منو قبول کن، لطفاً منو استخدام کن. نیاز آدما رو فراری میده، چه تو رابطه عاطفی چه توی رابطه کاری. ذهن تو باید از گرفتن یعنی تیکینگ به ارائه ارزش یعنی گیوینگ تغییر پیدا کنه. تو اونجا نیستی که یه چیزی رو بگیری، تو اونجا هستی که ارزشی که داری رو نشون بدی. میخوای اون ارزش رو با اون فرد شریک بشی. اگه نخواست مشکل خودشه. این بی‌نیازی قدرتمندترین آهنربای اعتماده. خب نازنین، اینا همش تئوری بود. حالا چی بگیم؟ اول بذار بگم چی نباید بگی. این جملات مهلک رو از دایره لغاتت حذف کن. ببخشید مزاحم شدم. چون که تو مزاحم نیستی. تو یه ارزش آوردی. اگر موافقین یه توضیح کوچولو بدم، کار تو کوچولو و بی ارزش نیست. میدونم سرتون شلوغه. داری بهش یادآوری میکنی که وقت نداره و باید زودتر دکمه‌تو بزنه. این جملات دارن قدرت تو رو پرتاب میکنن اون ور میز. تو داری خودت رو در موضع پایین دست قرار میدی. حالا میخوای جمله جادویی رو بهت بگم؟ جمله‌ای که آرش یاد گرفت بگه و تو هم میتونی بگی. سلام، خوشحالم از این فرصت. قول میدم که وقتتون رو زیاد نگیرم. 3 دقیقه زمان میخوام تا یه تصویر کلی از موضوع بدم. اگه مفید بود و دوست داشتید وارد جزئیات میشم. ببین این جمله چیکار میکنه. 1. گفتی 3 دقیقه زمان میخوام. به مغز مدیر چارچوب دادی. یادته اون کاهش استرس 60% رو؟ 2. گفتی که اگه مفید بود وارد جزئیات میشیم. این یعنی تو بی‌نیازی، تو بهش حق انتخاب میدی، تو از نشنیدن نمیترسی. و این خود اعتماده. تو داری میگی من ارزشم رو میدونم، وقتم رو میفهمم و کنترل اوضاع دست منه. پس دفعه بعدی که خواستی وارد اتاق مدیر بشی، یادت باشه تو 30 ثانیه فرصت داری. مدیر تو دنبال یه آدم چاپلوس یا یه آدم مغرور نیست، اون دنبال کسی که بوی اعتماد بده. کسی که میگه من ارزشی دارم و میخوام این ارزش رو با تو شریک شم. این صریح ترین و بی‌نقاب ترین حقیقتیه که در مورد موفقیت حرفه‌ای وجود داره. حالا سوال من از شما اینه و میخوام بدون نقاب توی کامنت ها برام بنویسی. کدوم یکی از این جملات مهلک رو شما همیشه اول جلساتون میگید؟ ببخشید مزاحم شدم. اگه وقت دارید کدومش؟ شجاع باشو بنویس. صرفاً اعتراف کردن بهش اولین قدم برای شکستن این الگوی مخربه. و اگر از این تحلیل‌های روانشناسی صریح و بی پرده خسته نشدی و بیشتر می‌خوای بدونی، دکمه سابسکرایب رو بزن. زیر این ویدیو توی کامنت‌ها حتما برای من بنویسید که بزرگترین ترس شما در زمان مصاحبه و ملاقات با یه مدیر چیه؟ ویدیوهای بعدی رو با من همراه باشید چون از این هم جذاب‌تره.